یک داستانی خیلی تکان دهنده است، همه جا هم گفتم. شیخ ادهم یکی از عارفین بزرگه، از مسیری رد میشد. این عارف بزرگ گل به روی شما، یک جوان یهودی طول سگی به زنجیر کشیده بود، دنبالش راه افتاده بود، میخواست که شیخ رو تحقیر بکنه. تا شیخ صدای پا میشنوید توقف میکرد، میدید که یک جوان پشت سرشه، یه سگم به زنجیر کشیده بلا نسبت حضار و گل به روی شما دست گرفته داره میاد. تا شیخ نگاه میکنه میسته، راه میفته، دوباره راه میفته، تا رسید به تجمع مردم. اونجا که رسید صدا زد فلانی جناب شیخ، با تمسخر. برگردون صورتش نگاه کرد که همون جوان با طول سگش. گفت بله فرزندم، عرضی داشتید؟ امری بود. گفت بله یک سوال داشتم. حالا جمع خیلی جمع بود. گفت سوال تو بفرما پسرم. گفت این دم سگ منو میبینید؟ گفت بله پسرم، دم سگ تو میبینم. گفت ریش خودت هم میبینید؟ گفت بله ریش خودم هم میبینم. گفت سوالم اینه، دم سگ من بهتره یا ریش تو؟ کدوم یکی بهتره؟ دم سگ من بهتره یا ریش تو؟ اگر این سوال امروز از یه ملای عادی بکنن چی میشه؟ اگه قدرت داشته باشه چشماشو در میاره، اگر گذشت بکنه از روی عاجزی و ناتوانیه. گفت ببین پسرم، علما چقدر برکتن. گفت ببین پسرم، ما یه قاعده داریم، اگر ریش من خدایی باشه، ریایی نباشه، روز قیامت خودم و ریشم تو بهش باشیم، ریش من از دم سگ تو بهتره. اما اگر ریش من خدایی نباشه، ریایی باشه و خودنمایی باشه، روز قیامت خودم و ریشم تو جهنم باشم، دم سگ تو از ریش من خیلی بهتره. خدا دوستی و خدا طلبی در اعمال و در رفتار آدم و زینت میبخشه. زینت هر انسان مسلمان اخلاصه و این که خدا و دستورات خدا و برنامه های خدا و رسول خدا صلی الله علیه و سلم از هر امری براش عزیزتر باشه، دوست داشتنی باشه. وقتی این جمله با این ادب گفت، جوان سرش انداخت پایین، شرمنده شد. حالا نمیتونست سگش رها بکنه، نمیتونست به پای شیخ بیفته. بالاخره تصمیمش رو گرفت، سگش رها کرد و بر دست همون شیخ بوسه زد و همونجا شهادتینش به اسلام اعلام کرد. مسلمانی که 50 سال از عمر در اسلام گذشته، مواظب ایمانت باش، وگرنه خواننده انگلیسی که 30 سال در گناه و عیاشی و شرابخواری بوده داره توبه میکنه. مواظب ایمانت باش. 50 سال تو اسلام بودی، مواظب فرزندانت باش. تو همین مسابقات فوتبال چند تا اسم اسلامی بود. در تیم ملی فرانسه شخصی هست به اسم زین الدین زیدان. زین الدین وقتی گل زد دست به آسمان بلند کرد. خیلی از همین فوتبالیستا که حرفه‌ای هستن پول در میارن صرف فقرا میکنن. میگن در تیم غانا یک جوان فقیری بوده که حرفه‌ای شده، ندار بوده در گذشته، با همین فقرا زندگی میکرده، الان که به جای رسیده هرچی پول در میاره بین فقرا تقسیم میکنه. کات استیفن هم مسلمان شد، خواننده مشهور بریتانی. اسمش گذاشت یوسف اسلام. من یوسف پسر اسلام هستم. در قلب لندن مدرسه زده با کل تجهیزاتش و هزینهش و حقوق مدرسینش. همین خواننده‌ای که تا دیروز عیاش بود، شرابخوار بود، زناکار بود، هزار کار میکرد، خدا توبهش داد.
مریضی سل گرفت، به درگاه خدا دعا کرد این سل رو از من دور بکن، من دور همه چی خط میکشم به درگاه تو توبه میکنم. و خداوند نجات داد و توبه کرد. امروز یک داعی مسلمان شده. الله عظیم. دوباره ابراهیم خلیل وقتی که کارش رو شد خودشو نشون داد، بت‌ها رو خرد کرد. در روز عید و شادی نمرود و نیمرودیان رفت به بتکده و هرچی بت بود خرد کرد.